سوال سوم من، خب آقایان دارن میگن خلیفه اول احادیث رو سوزاند و گفت از پیغمبر روایت نقل نکنید. خلیفه دوم نه تنها احادیث خودش شد، هر چه دست صحابه بود جمع کرد سوزاند و گفت هیچ کس حق نقل حدیث را ندارد. و آقایان هم نقل میکنند بر اینکه نقل حدیث به قدری ممنوع بود اگر کسی حدیث نقل میکرد توسط خلیفه مورد خلاصه تعزیر قرار میگرفت. تذکرة الحفاظ جلد اول صفحه 7 میگه این عمر حبس ثلاثة ابن مسعود ابا الدرداء ابا مسعود الانصاری. عمر 3 نفر از صحابه پیغمبر رو زندانی کرد. جرمشون چه بود؟ اکثرتم الحدیث عن رسول الله. شما چرا این هم حدیث از پیغمبر نقل میکنید؟ این چطور ما میخوام برای شما عرض کنم قبول کنیم؟ آیا این یه کار معقولیه که بیاد صحابه پیغمبر رو برای شما عرض کنم زندانی کند و اینا تو زندان هم بودن تا عمر از دنیا رفت، عثمان آمد روی کار؟ این 3 نفر عبدالله مسعود مفسر عصر پیغمبره، ابو دردا جزء صحابه جلیل القدر پیغمبره، ابو مسعود انصاری هم به همین شکل. تا زمان خلافت عثمان اینا همه زندان بودن. حالا 10 سال بوده، 12 سال بوده، 13 سال بوده، چقدر بوده، عثمان رو از زندان آزاد کرد. آیا این کار عقلاً، ما کاری با شر نداریم، عقلاً درسته که افرادی را به جرم این که حدیث از پیغمبر نقل میکنن اینها رو زندانی کنن؟